سلام، عرض ادب و احترام خدمت دوستان عزیز. رسیدیم به فصل 25 از کتاب در شطرنج متحول شوید نوشته آرتور یوسوپوف. خوشحالم که در خدمت شما هستیم با آخرین فصل از این کتاب و خب در فصل آخر قرار هست که 24 تا تمرین امتیازی انجام بدیم و در نهایت جمع امتیازها نشان دهنده قدرت دید و محاسبه شما عزیزان هست. خب به سرعت میریم به تماشای تمرین ها. اولین دیاگرام یک ماد در 3 حرکت هست، نوبت حرکت هم با سفید. لطفاً فیلم رو استاپ کنید و پیدا کنید ماد در 3 حرکت رو برای سفید. خب تنها جایی که شاه سیاه قادر به حرکت هست خونه H7 هست، بنابراین سفید با یک حرکت انتظاری در حقیقت شاه سیاه رو به خونه H7 میفرسته. بعد از وزیر F8 شاه سیاه مجبور هست به خونه J6 بیاد و در نهایت با وزیر به خونه J8 مات میشه. چنانچه این حل رو پیدا کردید لطفاً 2 امتیاز مثبت برای خودتون در نظر بگیرید. میریم به سرعت به تماشای مثال بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. سفید شاهش در معرض خطر کیش هست و خب فقط با یک حرکت میتونه نتیجه مساوی رو کسب بکنه. فیلم رو استاپ بکنید و پاسخ خودتون رو مقایسه بفرمایید. شاه آ6. چنانچه حرکت شاه آ6 رو پیدا کردید 1 امتیاز مثبت برای خودتون لحاظ بفرمایید. بعد از زده شدن فیل رخ هار ایجاد شده، رخ به 8 کیش، رخ به 7 کیش، رخ به 8 مجددا و در نهایت رخ 3-8. خب در این لحظه هم اگر شاه سیاه رخ رو میزد بازی پات میشد، بنابراین وضعیت باز هم با رخ 3-8 پات میشه و نتیجه مساوی از آن سفید. خب اگر که وزیر در فیل هم زده نشه و وزیر بخواد از خونه 3-4 حتی کیش بده باز هم اتفاق خاصی نمیفته. رخ به 5 شاه C7 با طرح حضور شاه در 3-6 شاه به خونه A5 میاد. بعد از شاه 3-6 باز هم رخ به 6 کیش و زمانی که شاه در فیل زده بشه رخ 3-6 و بازی پات میشه. میریم به تماشای دیاگرام بعدی. وضعیت بعدی رو با هم دیگه ببینیم. نوبت سفید. سفید شروع و میبرد. لطفاً فیلم رو استاپ کنید. 5 دقیقه تا 10 دقیقه زمان بگذارید برای پیدا کردن راه حل و بعد از اون پاسخ خودتون رو مقایسه بفرمایید. چنانچه حرکت صحیح F در E5 و یا حتی حرکت D6 رو پیدا کردید برای هر کدوم 1 امتیاز در نظر بگیرید. با همدیگه حرکت F در E6 رو میبینیم. تهدید سفید برخاست کیش هست و گرفتن فیل D7. چنانچه سیاه فیل در پیاده رو بزنه از آچمزی متقاطع یک تاکتیک بسیار بسیار عالی استفاده میکنیم و بازی رو به برد میرسونیم. ملاحظه میفرمایید که سفید متریال خواهد گرفت. D6 هم شاخه D6 هم به همین وضعیت ختم میشه. با هم دیگه ببینیم و بعد از زده شدن فیل در پیاده در پیاده و باز هم وزیر F4. میریم به سراغ دیاگرام بعدی. در این تمرین زیبا سفید شروع و بازی رو میبره. وزیر، شاه و اسب سیاه در موقعیت نابسامانی قرار دارن و سفید در سریعترین حرکت ممکن قرار هست که سیاه رو کیش و مات کنه. با هم دیگه ببینیم. چنانچه حرکت شاه D7 رو پیدا کردید 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. تهدید مشخص هست، سیاه در حالت زوگزوانگ افتاده و چنانچه وزیر در اسب بزنه با وزیر در اسب E8 مات میشه. خب چنانچه اسب حرکت بکنه به خونه C7 اسب از دست رفته، وزیر در اسب اجباری و وزیر E8 مات میشه. چنانچه اسب به خونه D6 بیاد باز هم همین وضعیت تکرار میشه و خب چنانچه اسب به خونه F6 بیاد وضعیت کمی متفاوت ولی وزیر از E8 مجددا مات میکنه. میریم به تماشای دیاگرام بعدی. در این وضعیت نوبت حرکت با سیاه هست. سیاه شروع و میبرد. از نظر متریال شاید سیاه عقب باشه ولی مشاهده میفرمایید وضعیت و سوارهای سیاه فعال هستند، بر روی شاه سفید قلعه سفید حمله کردن. بازی هست از آقای آرتور یوسوپوف و سال 2006 این بازی انجام شده. نوبت حرکت هم با سیاه هست.
خب حرکت صحیح در این لحظه حرکت E5 هست و یک امتیاز برای این حرکت لحاظ کنید، به خاطر اینکه قصد سیاه مشخص شد، باز کردن مسیر فیل، زدن فیل در اسب و تهدید بیشتر شاه سفید. وزیر به وزیر از سوی سفید پیشنهاد شده. در حقیقت بازیکن سفید در این شرایط صحیح هست که وزیرها رو تعویض کنه تا بخواد از فشار بازی کم بکنه. آقای یوسوپوف تبدیل برتری رو انجام میدن در این دیاگرام. تبدیل برتری یعنی تهدیدات گرفتن سوار یا مات کردن، در برخی مواقع تبدیل به یک برتری دیگری میشه، تبدیل متریال به برتری متریال تبدیل میشه. بعد از وزیر به وزیر روندن پیاده E4، پیاده E5 به E4 کار رو تموم میکنه. پیاده در پیاده امکان پذیر نیست، اسب J4 مجانیه. بعد از فیل به فیل، فیل در فیل و ملاحظه میفرمایید که این برتری ها تبدیل شد در نهایت به کسب برتری متریال برای سیاه و همچنین برد سیاه. برای مشاهده تمرین 2 امتیاز در وضعیت دیاگرام قبلی حتما لحاظ بفرمایید، در نظر بگیریم. میریم سراغ تمرین فعلی. در این دیاگرام سفید شروع و میبرد با کسب 2 امتیاز اگر برد سفید رو پیدا کردید در 4 حرکت. خب وضعیت شاه سیاه نابسامان و قدرت فیل‌های سفید رو در این صحنه قرار هست که به نمایش بگذاریم، نمایش گذاشته بشه قدرت فیل‌ها. بنابراین سفید قربانی وزیر در رخ رو میزنه. بعد از پذیرفته شدن قربانی ملاحظه میفرمایید رخ کیش. خب چنانچه شاه به خونه J7 بیاد رخ J8 مات میشه. قربانی دوم هست، پذیرفتن این قربانی اجباری و در نهایت قدرت 2 فیل در این وضعیت مات زیبایی رو به نمایش میگذاره. برای دیدن راه حل این تمرین 2 امتیاز برای خودتون عزیزان در نظر بگیرید. میریم سراغ تمرین بعدی. برد سفید آشکار هست در این وضعیت، ولی خب ما به دنبال راحت ترین، ساده ترین و کم حرکت ترین راه برد هستیم. از این رو به یک نکته باید توجه بکنیم. مات پلکانی هدف سفید هست، ولی اینکه رخاش رو چطور آرایش بده این برای ما اهمیت داره. رخ به خونه C7 بهترین حرکت ممکن هست و خب رخ J6 قرار هست در خونه J8 مات بکنه. فیل سیاه رو کمکی نمیتونه بکنه از خونه F4، شاه به خونه B8 و خب این حرکت باعث شد که راه فیل به خونه F4 و سپس به 8 بسته بشه، مسدود بشه. رخ به خونه E7 میاد و حالا مات از خونه J8 اجتناب ناپذیر هست. برای دیدن این نکته و راه حل 2 امتیاز هم برای این تمرین لحاظ بفرمایید. میریم به سراغ تمرین بعدی. وضعیت جالبی در آخر بازی هستش که نکته اون رو باید دریابید و چنانچه حرکت مناسب رو پیدا کنید میتونید این وضعیت رو به مساوی ختم بکنید. وضعیت بسیار درخشانی هست و با پیدا کردن پاسخ صحیح 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. چنانچه حرکت خوب H3 رو پیدا کردید 2 امتیاز لحاظ بفرمایید تا ادامه شاخه رو با همدیگه ببینیم. سفید اجازه حضور شاه به خونه H3 رو به هیچ وجه نباید بده. چرا؟ چون که اگر شاه به خونه H3 برسه برد از آن سیاه خواهد بود. با هم دیگه ببینیم. چنانچه مثلا سفید حرکتی همچون شاه G1 رو انجام بده، 2 علامت سوال و بلاندر بزرگ، ببینیم که سیاه به طرز زیبا و شگفت‌انگیز این بازی رو خواهد برد. شاه به خونه H3 میاد، شاه به خونه H1. شاه سفید قصد این رو داره که در H1 و G1 بازی کنه. ببینیم که سیاه چطور این بازی رو به برد میرسونه. J4 بعد از اینکه شاه به خونه J1 اومد، حرکت برنده حرکت H6 هست. بله، شاه به تقابل در خونه H1 قرار میگیره و سپس H5، شاه J1 H4، شاه پیاده به خونه J3. بعد از زده شدن پیاده بدون کیش به عرض هفتم یا دوم در حقیقت میرسه و این قانون باعث برد دارنده پیاده میشه. چنانچه پیاده به عرض دوم یا به عرض هفتم برسه بازی از آن دارنده پیاده هست. خب با هم دیگه این وضعیت رو ببینیم. به جای اینکه شاه به خونه G1 بیاد این بار به خونه H1 آمده. ببینیم در این وضعیت چه اتفاقی میفته. شاه به خونه H3، شاه G1، پیاده به خونه
H4 و بعد از اون پیاده این بار به H6 که نه به خونه H5 میاد. ملاحظه بفرمایید. پس موقعیت دوتا شاه تعیین میکنه که پیاده H یک خونه یا دو خونه حرکت بکنه. باز هم از اون قانون سیاه پیروی میکنه و پیادهش بدون کیش به عرض دوم میرسه. برد از آن سیاه هست. خب برمیگردیم به بازی اصلی و زمانی که حرکت صحیح رو سفید انجام داد، همچون حرکت H3 حالا شاه به خونه H5 یا روندن پیاده تأثیری در وضعیت نداره، حرکت H4 و نتیجه بازی چیزی غیر از مساوی نیست. حرکت پیاده در پیاده مساوی هست، حرکت J4، حرکت H6، H5، شاه F5 و شاه H5 هیچ حرکتی باعث برد سیاه نخواهد شد در این دیاگرام. میریم به سراغ تماشای تمرین بعدی از بازی‌های آقای آرتور یوسوپوف در سال 2006. وضعیت جالبی هست. خب ما در این وضعیت قرار هست که برای سفید حرکت مناسب رو پیدا بکنیم، برد سفید رو پیدا بکنیم. چنانچه شما عزیزان حرکت فیل به خونه E8 رو پیدا کردید، پاسختون کاملا درست هست. برد سفید عنقریب به در حقیقت مرحله ظهور میرسه و جواب برای شما عزیزان عیان میشه. بعد از حرکت وزیر C4 کیش شاه به خونه G2 میاد. بعد از وزیر به خونه C2 دفاع از پیاده J6 رو ملاحظه میفرمایید. بعد از اون H4 کیش شاه به خونه G4 میاد و بعد از فیل در J6 برد سفید آشکار شد برای شما. برای این وضعیت هم یک امتیاز در نظر بگیرید. چنانچه شاه به خونه F6 بخواد فرار بکنه به راحتی در 2-3 حرکت مات میشه، مات در خونه D7. میریم به تماشای دیاگرام بعدی. وضعیت جالبی هست در آخر بازی که سیاه اسب مناسبی در خونه J4 داره و وزیرش در خونه B1 هست. لطفا فیلم رو استاپ بفرمایید و پاسخ صحیح خودتون رو مقایسه. اسب و وزیر در آخر بازی سوارهای بسیار بسیار هماهنگی هستند. از این رو سیاه حرکت دقیق وزیر J1 رو انجام میده با تهدید وزیر H2. بعد از بلاندری که سیاه انجام میده چه بهتر بود که سفید انجام میده، عذرخواهی میکنم، چه بهتر بود که سفید حرکت شاه F3 رو انجام میده. درسته که با برتری سیاه همچنان همراه هست ولی خب میتونه حرکات بهتر بیشتری رو سفید انجام بده. بعد از بلاندری که سفید عذرخواهی میکنم انجام میده رخ D8، بعد از رخ در رخ وزیر به خونه H2 کیش میده و تعویض رو نمیپذیره. شاه به خونه F3، وزیر در خونه H4. هم پیاده رونده دور برای سیاه ایجاد شد، هم اینکه وزیر قرار هست به خونه E1 بیاد و اسب از H2 مات کنه. شاه سفید امنیتی نداره برعکس شاه سیاه که در امنیت به سر میبره. شاه E2، وزیر به خونه H2، فیل آچمز شده. شاه به خونه F1 تشریف میارن و دور کردن مهره محافظ. وزیر از پیاده F4 دفاع میکنه با حرکت C5. قرار هست که وزیر رو دور بکنیم. بعد از وزیر E4 وزیر به خونه G3، تهدید مات در خونه F2 برای شما عزیزان مبرهن هست. شاه E2، وزیر F2 و در نهایت وزیر در خونه A2. وزیر به خونه B7 میاد تا شاید تهدیدی بر روی پیاده F7 ایجاد بکنه و بعد از اینکه وزیر به سر رو گرفت دفاع کرد از پیاده و خب از نظر متریال پیاده های رونده وضعیت سیاه برنده هست. 2 امتیاز هم برای دیدن لاین های این بازی در نظر بگیرید. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. سفید وزیر به خونه H6 میره، تهدید مات در خونه H7 هست. خب اگر چنانچه سیاه وزیر در اسب بزنه ما قرار هست که فیل رو منحرف بکنیم. با منحرف کردن فیل مات در F8 مهیا میشه و خب برای این تمرین دیدنش 1 امتیاز در نظر بگیرید. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. فیلم رو استاپ بکنید و بهترین حرکت رو برای سیاه پیدا کنید. خب قرار هست در این بازی سیاه برد رو از آن خودش کنه و حرکت برنده همانا حرکت
رخ به خونه C1 کیش هست و چنانچه رخ در رخ زده بشه وزیرش از دست میره و چنانچه وزیر در رخ زده بشه سیاه حرکت طلایی رخ در آ3 رو انجام میده. چنانچه سفید پیاده در رخ رو بزنه وزیر آ2 مات میکنه و خب چنانچه حرکت شاه به خونه B1 انجام بشه کار جالب هست. مات در 3 حرکت، رخ آ1 قربانی، وزیر خونه آ8 و وزیر آ2 مات. به کمک پیاده قدرتمند B3 این اتفاق افتاد. 2 امتیاز برای این تمرین. دیدن لاین کامل برای خودتون در نظر بگیرید. میریم به سراغ تماشای تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. وضعیت بسیار بسیار جالب هست و دیدن حرکت برنده برای شما عزیزان 2 امتیاز در پی خواهد داشت. فیلم رو استاپ کنید و پاسخ خودتون رو مقایسه بفرمایید. حرکت رخ آ8 وزیر، حرکت وزیر به خونه آ8 حرکت برنده ما هست در این دیاگرام و بعد از اینکه رخ در وزیر انجام شد حرکت وزیر به خونه C8، رخ در وزیر، رخ در رخ کیش، اسب به خونه F8 اجباری هست و بعد از اون قربانی رخ در اسب چنگال اسب به خونه D7 رو برای سفید مهیا میکرد. چنانچه شاه قربانی رو میپذیرفت و بعد از شاه H7 تهدید مات عربی با روندن پیاده به خونه H5، اسب J6 و رخ H8 قراره که آماده بشه. بعد از J5 پیاده کیش، آمپاسان رخ کیش، اسب به خونه J4 و مات در خونه F6 و H6 رو ملاحظه میفرمایید که مات غیر قابل دفاعی هست. برای دیدن این تمرین هم 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. میریم به سراغ تماشای وضعیت بعدی. خب قرار هست که در این تمرین برد رو برای سفید محاسبه بکنید و پیدا. فیل و وزیر سفید در قطر بزرگ با همدیگه هماهنگ هستن. تهدید وزیر H8 هست و حرکت صحیح که شما عزیزان بعد از استاپ کردن فیلم پیدا میکنید حرکت J4. چنانچه حرکت J4 رو پیدا کردید 2 امتیاز برای خودتون لحاظ بفرمایید. حرکتی که باعث میشه وزیر از خونه H8 وزیر J8 و وزیر در J7 مات بکنه. نقش روندن پیاده در خونه J4 برای شما عزیزان عیان شده که جلوگیری از راه فرار شاه سیاه هست. میریم به سراغ تماشای وضعیت بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. از بازی های جناب آقای آرتور یوسوپوف در سال 2006 آماده شده این وضعیت. فیلم رو استاپ بکنید و حرکت خوب رو برای سفید پیدا بکنید. حرکت مناسب در این وضعیت رخ آ به خونه F1 هست. اسلحه آلخین یا آلخینگانز در وضعیت پیش رو شاهدش هستیم. سوارهای سنگین در ستون نیمه باز F قرار گرفتن. تهدید زدن پیاده F7 هست. زمانی که حریف F6 میکنه پیاده در پیاده، پیاده در پیاده، وزیر در پیاده به رخ H8 نشستیم. وزیر در وزیر، رخ در وزیر. 1 پیاده گرفته شده. پیاده D6 هم زیر ضربه. رخ D8 وضعیت رو در حقیقت میخواد حفظ بکنه سیاه از دفاع. با دفاع از پیاده D6 شاه به خونه H2 میاد. بعد از شاه H2 ملاحظه بفرمایید که اسب به خونه D7 و بعد از اون رخ در D6 صورت گرفت. اسب به خونه B6. پیشنهاد سیاه تعویض سوارهای سنگین هست و سفید از این کار اجتناب میکنه چون قدرت سوارهاش بسیار بسیار زیاده. اسب در پیاده C4، پیاده در پیاده و ملاحظه میفرمایید حمله پیکانی بر روی اسب‌ها ایجاد شده. اسب در خونه E3، رخ F1 تهدید شده، رخ F3 و ملاحظه میفرمایید که هر دو اسب همزمان تهدید شدن. بعد از رخکی شاه به خونه H1 میاد و یکی از 2 اسب سیاه از هم پاشیده میشه و از بین خواهد رفت و برتری متریال از آن سفید خواهد بود. خب برمیگردیم به وضعیت. 2 امتیاز برای دیدن لاین کامل در نظر بگیرید و چنانچه وزیر
رخ و رخ AF1 رو در اول بازی دیدید، یک امتیاز برای خودتون لحاظ بفهمید. وضعیت جالبی هست در دیاگرام بعدی باهاش روبرو هستیم. نوبت حرکت با سیاه. بهترین حرکت رو برای سیاه پیدا کنید عزیزان. تمرین ساده‌ای هست و تنها یک حرکت باعث میشه که سیاه بتونه نتیجه مساوی رو از آن خودش بکنه. خب با همدیگه ببینیم حرکت شاه H8 حرکت صحیح و درستی هست که باعث شد تا وضعیت به نتیجه مساوی ختم بشه، چنانچه پیاده رونده بشه به F6 قربانی رخ فیل در پیاده و با زدن شاه بازی پات میشه. یک امتیاز برای مشاهده این تمرین در نظر بگیرید. نوبت حرکت با سفید هست. تمرین بسیار جالب و زیبایی هست. توصیه میکنم مدت زمانی رو برای حل این تمرین در نظر بگیرید و بدون حرکت دادن مهره ها سعی کنید ذهنی اون رو حل بکنید. خب چنانچه حرکت وزیر G3 رو پیدا کردید، اول از همه حمله دوگانه، شاه به خونه A8 اجباری، زدن اسب کیش وزیر کیش، وزیر به خونه G2 میاد و مجددا حمله دوگانه، پیاده A2 هم با کیش از بین رفت، مجددا وزیر H2 کیش و باز هم حرکت تماشایی وزیر به خونه H8. موانع از سر راه وزیر برداشته شده و حرکت تمام کننده وزیر A1 و بعد از اون وزیر A6. چنانچه لاین 8 حرکت رو تا انتها محاسبه کردید. 2 امتیاز. در غیر این صورت 1 امتیاز فقط برای وزیر G3 برای خودتون لحاظ بفرمایید. میریم به سراغ تماشای بازی بعدی. باز هم از آرتور یوسوپوف. در سال 2005 این بازی انجام شده. برد سفید رو میخوایم پیدا بکنیم. ارزیابی وضعیت، حرکت تمام کننده جالب و تماشایی E4. باز کردن قطر فیل با قربانی دادن یک پیاده. قطر فیل به جریان بازی اضافه داره میشه با حرکت فیل H6. بعد از زده شدن پیاده در پیاده، باز هم سفید فیل H6 رو انجام میده. بعد از رخ G8 رخ در رخ G1. بعد از زدن اسب F3 سیاه هم وزیر رو تهدید کرده، ولی اینجا وزیر در خونه F3 انجام میشه و خب این حرکت میتونه برد رو برای سفید به ارمغان بیاره. بعد از وزیر در رخ، شاه در رخ، متریال جلو هست و ملاحظه میفرمایید سفید به راحتی میتونه این بازی رو با وزیر D7 به سرانجام برسونه و در نهایت فیل G7 رخ رو منحرف میکنه و هر دو سوار سیاه از دست خواهد رفت. برمیگردیم به این وضعیت جالب و خب شاید سوال پیش بیاد که سفید به جای وزیر در F3 چرا رخ در وزیر رو نزده. رخ در وزیر هم به برد منتهی میشه، هیچ فرقی نمیکنه. حالا شاید حرکت اول انجین ها یا پیشنهاد اول اونها رخ در G8 نباشه، ولی این حرکت هم منجر به برد میشه. با هم دیگه ببینیم. بعد از رخ در وزیر، رخ در رخ، وزیر در F3 و باز هم شبیه وضعیت پیشین ایجاد شد. حمله دوگانه وزیر به اسب A6 و فیل E7 برد رو برای سفید به ارمغان میاره. برای دیدن لاین کامل 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. خب بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. حرکت برد سفید زیاد پیچیده و سخت نیست. حرکت اسب به خونه H5. ملاحظه میفرمایید تهدید مات خونه G7 هست و چنانچه پیاده در اسب پذیرفته بشه رخ به خونه G1 میاد و حالا تهدید مات در 2 خونه ایجاد شده که غیر قابل دفاع هست. همچنین وزیر خونه F8 رو هم داره کنترل میکنه. 1 امتیاز برای مشاهده صحیح این تمرین. پاسخ این تمرین. نوبت حرکت با سفید هست. برد سفید فقط با 1 حرکت ایجاد میشه. لطفاً پاسخ صحیح خودتون رو بعد از فکر کردن مقایسه بفرمایید. چنانچه حرکت صحیح شاه D3 تنها حرکت برد این بازی رو پیدا کردید. 1 امتیاز برای خودتون لحاظ بفرمایید. شاه از خونه D3 قرار هست که مسیر C4 C5 C6 و B7 رو طی بکنه تا بتونه پیادهش رو به سلامت به خونه ترفی برسونه. خونه های دیگه نمیتونست این نتیجه رو در پی داشته باشه. حرکت شاه به خونه های دیگه
این نتیجه زیبا رو برای سفید در پی نداشت. به عنوان مثال حرکت شاه E3، شاه F3، هیچ کدوم از اینها نمیتونه برد رو برای، یا حتی شاه D4 نمیتونه برد رو برای سفید به ارمغان بیاره. با هم دیگه بازی رو ادامش رو میبینیم. شاه به خونه J2 میاد تا در موقع مناسب خودش رو به خونه C6 C7 برسونه، ولی تمپ عقب هست، زمان عقب هست و این اتفاق نخواهد افتاد. شاه سفید به سمت اسب حرکت میکنه، اسب به خونه A8، شاه به 7، شاه به خونه D5 و یک حرکت، یک تمپ، یک زمان کم داره شاه سیاه برای رسیدن به خونه C7. شاه به 8 و برد سفید ایجاد شد. یک امتیاز هم برای این تمرین در نظر بگیرید. میریم به سراغ دیاگرام بعدی. نوبت حرکت با سفید هست و حرکت تمام کننده سفید بسیار ساده هست. فکر میکنم همه شما سریعا پیدا بکنید. یک امتیاز برای خودتون با پاسخ صحیح وزیر در J7 در نظر بگیرید. اسب در J7 و اسب F6 یک مات ساده. این تمرین هم پاسخ صحیحش یک امتیاز در پی خواهد داشت. با هم دیگه میریم به تماشای دیاگرام بعدی. نوبت حرکت با سفید هست و قرار هست در این دیاگرام هم برد سفید رو پیدا بکنیم. وضعیت سوارهای سفید بسیار ایدئال و فعال هستند. خب بعد از اینکه فیلم رو استاپ کردید پاسخ خودتون رو مقایسه بفرمایید. حرکت برنده سفید حرکت اسب به خونه E6 هست، قربانی زیبای اسب. بعد از پذیرفته شدن قربانی رخ C7 شاه به خونه J8 میره. بعد از رخ C8 تعویض رخ‌ها، پیاده رونده دور ایجاد شده برای سفید، پیاده‌ای که شاه سیاه نمیتونه بهش برسه. و خب بعد از اسب در پیاده E4 رخ به خونه E8 میاد، پیاده در پیاده و از نظر متریال سفید جلو افتاده. پیاده A4 سقوط خواهد کرد و پیاده A3 رونده میشه. برای این تمرین هم یک امتیاز در نظر بگیرید. میریم به سراغ وضعیت یا دیاگرام بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. قراره که در این دیاگرام برد سفید رو پیدا بکنیم. بازی تماشایی از آقای آناتولی کارپوف در مقابل بنت لارسن در سال 1983. خب حرکت تماشایی و برنده سفید رخ C4 به C1 از تهدید مات رو ملاحظه می‌فرمایید. در این لحظه سیاه حرکت رخ BD7 کیش رو انجام میده. بعد از شاه C2 رخ به خونه E2 میاد کیش، شاه B1 و بعد از کیش ملاحظه میفرمایید که سیاه رخش رو به خونه D4 میاد تا رخ H1 رو با رخ H4 پاسخ بده. ولی خب بازی از دست رفته چون آقای کارپوف مات زیبایی رو در حرکات پیشین محاسبه کرده بودن. حرکت G4 و یک مات بسیار زیبا و رویایی. برای دیدن این تمرین هم 2 امتیاز در نظر گرفته بودیم که لطفاً اون رو برای خودتون لحاظ بفرمایید. نوبت حرکت با سیاه هست. یکی از بازی‌های آقای آرتور یوسوپوف در سال 2005 آماده شده برای شما این وضعیت. نوبت حرکت با سیاه. ببینیم که آقای یوسوپوف در این بازی چیکار کردن. لطفا فیلمتون رو استاپ بفرمایید و پاسخ صحیح رو مقایسه بفرمایید. آقای یوسوپوف در این وضعیت A4 کردن. تهدید اسب B3 هست. فیل در فیل F8 زده شد توسط سفید. بعد از زدن اسب سفید فیل در پیاده H6 رو میزنه و خب هدف سفید مشخص هست، فشار بر روی ضعف خونه های سیاه رنگ خصوصا J7 با هماهنگی فیل و وزیر. بعد از اینکه وزیر به خونه H4 میاد فیل H6 تهدید شده. وزیر به خونه D2 حرکت پیاده در پیاده، حرکت B3 و فیل به خونه F5 حرکت جالبی هست. سیاه روی پیاده A2 خودش سرمایه گذاری میخواد بکنه و با حرکت فیل به خونه B1 این رخ A1 رو میخواد که از جریان بازی خارج بکنه. خب ببینیم که چه اتفاقی قرار هست که بیفته. بعد از اینکه فیل به وزیر نشست، وزیر خونه H5 حرکت فیل E3. شما عزیزان میتونید حرکت J4 رو آنالیز بفرمایید و خوبی یا بدی این حرکت رو در کامنت ها برای من پیام بگذارید. یک سوال بسیار بسیار جالب.
خب بعد از اینکه فیل به خونه عیسی برگشت، فیل به یک سیاه انجام شد. فیل به خونه D4 قصد سفید هماهنگ کردن وزیر و فیلش بود از خونه F4 و به تبع اون از خونه F6. ببینیم که چه اتفاقی خواهد افتاد. سیاه رخش رو به خونه E6 میاره. بعد از وزیر F4 رخهای سیاه دوب شدن. شاه H2 پیاده به خونه G، وزیر C7 و فشار سیاه داره اضافه میشه بر روی این پوزیسیون. رخ به خونه J6، لیفت رخ و تهدیدها بر علیه سفید واضح و آشکار شد. رخ A1 از کار افتاده و خب سوارهای سنگین سیاه به کمک روندن پیاده G تهدید و فشار زیادی رو بر روی این پوزیسیون ایجاد کردن. خب دوستان عزیز، چنانچه که این تمرین رو هم درست ارزیابی کردید 2 امتیاز لحاظ کنید. در نهایت اگر شما عزیزان 42 امتیاز کسب کردید خیلی عالی بودید و چنانچه 36 امتیاز کسب کردید خیلی خوب و 24 امتیاز کمتر از اون سعی کنید که مجدداً فیلم های این فصل رو ببینید و تمرین هاشو حل بکنید تا در آزمون های فصل 25 موفق تر از این باشید. شما را به خدای بزرگ میسپارم تا کتاب بعدی از آقای آرتور یوسوپوف. خدا نگهدار شما.